تا حالا شده که بخوای مدیریت زمان داشته باشی ولی 1 یا 2 روز بیشتر بهش پایبند نباشی؟ یا تا حالا شده که بخوای زمان بیشتری رو صرف اولویت بندی کارها بکنی به جای اینکه بخوای انجامشون بدی؟ اگر کلا با مدیریت زمان مشکل داری، این ویدیو برای توئه. توی این ویدیو می‌خوایم راجع به اینکه مدیریت زمان چی هست، چرا مهمه و چند نکته درباره مدیریت زمان با هم دیگه صحبت کنیم. اگر که دوست داری ادامه رو ببین. When you grow up, you tend to get told that the world is the way it is and your life is just to live your life inside the world, try not to bash into the walls too much, try to have a nice family life, have fun, save a little money. That's a very limited life. Life can be much broader once you discover one simple fact, and that is everything around you that you call life was made up by people that were no smarter than you. And you can change it, you can influence it, you can build your own things that other people can use. And the minute that you understand that you can poke life and actually something will, if you push in, something will pop out the other side, that you can change it, you can mold it. Once you learn that, you'll never be the same again. سلام، همونجوری مشاهده می‌کنی سفره هفسین من هنوز هست ولی زمان شروع دوباره وقتشه که سفره هفسین رو جمع کنیم چون که داریم به 13 به در نزدیک میشیم. 13 به درتون مبارک باشه. به همین خاطره که دونستن درباره مدیریت زمان دوباره اهمیت پیدا میکنه. امیدوارم که سال جدید حسابی بهتر کنید و برو که بریم. خب مدیریت زمان چیه؟ با ارجاع به دیکشنری آکسفورد، مدیریت زمان یعنی توانایی به کار بردن زمان به صورت مؤثر و با بازدهی بالا به خصوص در هنگام کار. حالا چرا مدیریت زمان مهمه؟ تا حالا چیزی درباره الگوریتم درجه 4 شنیدین؟ مطابق با الگوریتم درجه 4 شما زمانی رو که صرف اولویت بندی می‌کنید در واقع دارین کاری انجام نمیدین. تصور بکنین که دارین ایمیلاتون رو نگاه می‌کنین، دارین اولویت بندی می‌کنین که چیکار کنین، کدومو حذف کنین، کدومو نگه دارین و در طی این مدت یک زمانی داری سپری میشه که شما عملاً هیچ کاری انجام نمیدین، فقط دارین اولویت بندی می‌کنین. حالا فرض بر این بذارین که میزان ایمیلایی که باید نگاهشون بکنین و بررسیشون بکنین 2 برابر بشه. در این هنگام شما 2 برابر باید زمان بیشتر براش بذارین که فی‌الواقع باید 4 برابر زمان بیشتری رو صرف بکنین که بتونین اون کار رو انجام بدین که ایمیلاتون رو بخواید دسته‌بندی بکنین و بررسی بکنین. که خود این مسئله ممکنه که باعث بشه که شما خسته بشین و کلاً بیخیال مرتب کردن ایمیلاتون بشین. پس اهمیتش به اینه. این دقیقاً اون چیزی هست که مهندسان شرکت لینوکس در سال 2003 متوجه شدن. لینوکس بر اساس اهمیت وظایف اون کارها رتبه بندی می‌کرد که این انقدر بعضی وقتا برای بعضی کارها طول می‌کشید که اون زمانی که صرف اولویت گذاری کارها میشد بیشتر از زمانی بود که صرف انجام دادن اونها میشد و این باعث شد که بعضی از کارها عملاً انجام نشه. اومدن روشی را جایگزین این عمل در نظر گرفتن و اون هم عملاً این بود که زمان کمتری رو صرف اولویت بندی کردن کارها میذاشتن و بیشتر زمان رو صرف انجام دادن و تمام کردن وظایف قرار میدادن. در این صورت شاید کارها دقتش در بعضی موارد کم میشد ولی همه وظایف انجام میشد. پس چرا مدیریت زمان اهمیت داره؟ اینه که ما بتونیم کارهامون رو انجام بدیم و به تعویق نندازیم، پشت گوش نندازیم یا وسط نصف و نیمه ولشون نکنیم. حالا میخوام بهتون 10 نکته برای مدیریت زمان بگم که علی عبدال توی ویدیوهای خودش که بیش از 4.7 میلیون بار دیده شده به اونها اشاره میکنه. نکته اول، همه ما زمانمون تحت کنترل و اختیار خودمونه. درسته که ممکنه یه سری زمانهایی رو باید صرف کار بکنیم یا یه سری خواسته‌های پدر مادرمون داشته باشن که بایستی برای اونها انجامش بدیم، اما همه ما انسان‌ها در طی زندگیمون 24 ساعت شبانه روز رو وقت داریم به مدت چندین سال که همش تحت اختیار خودمونه. پس وقت ندارم معنا نمیده. وقت ندارم یعنی اینکه شاید اون کار اولویت من نیست. نکته دوم، hell yeah or no. این یعنی چی؟ یعنی اینکه برای کارهاتون اولویت قرار بدین. یعنی که کارهایی رو در اولویتتون قرار بدین و انجام بدین که وقتی میشنوینش به وجه بیان منجی باشین که hell yeah yes، نه اینجوری که بذار راجبش فکر بکنم. نکته سوم، هایلایت روزانه داشته باشین. یعنی برای کارهایی که باید در طی روز انجام بدین که توی تو دو لیستتون نوشتینشون، حتما یک دونه از اونها هستش که هایلایت روزه و بایستی انجام بشه. نکته چهارم، use a to do list. یعنی اینکه از یه دفترچه یادداشتی رو داشته باشین که توی اون کارهای روزانه‌تون رو بنویسید. همیشه نوشتن بهتر و بیشتر بهتون کمک میکنه تا اینکه فقط بخواید کاراتون رو تو ذهنتون نگه دارید.
نکته پنجم، تایم بلاکینگ داشته باشین. یعنی چی؟ یعنی اینکه زمان بندی مشخصی برای انجام کارهاتون داشته باشین. مثلا اینکه فلان روز از فلان ساعت تا فلان ساعت مشغول به انجام این کار هستم. برای این کار میتونین از گوگل کلندر استفاده کنین که تو ویدیوهای قبلیم هم بهتون توصیه کرده بودمش و مختصر توضیحی هم دربارش بهتون داده بودم. قانون ششم، پارکینسون لا. این قانون به ما اینو میگه که کارها متناسب با زمانی که بهشون اختصاص میدیم کش میان. یعنی شما اگه یه پروژه‌ای دارین که اون پروژه توی 2 هفته زمان مناسبی براش هست که میتونه انجام بشه، اگر 1 ماهو بهش اختصاص بدین، اون کار رو توی 1 ماه میکشونینش و انجامش میدین. پس چه بهتر که ما بدونیم برای هر کارمون چه مقدار زمان لازمه که بهش اختصاص بدیم تا اینکه زمانمون به هدر نره. قانون هفتم، protected time. یعنی یه سری زمانهایی رو برای خودتون اختصاصش بدین. مثلا اگر کارآفرین هستین، کل زمانتون در طی روز در اختیارتون هست و بعد از ظهرها رو به این اختصاص میدین که جواب ایمیل های کاریتون رو بدین، میتینگ داشته باشین. در این حالت صبح‌ها رو کاملا برای خودتون اختصاص بدین که این میشه اون protected timeتون، که اون زمانی هستش که وقت شما فری هست، دست خودتونه و مجبور به کارهای مختلفی نیستین و هیچ اینتراپت یا مزاحمتی در خلالش رخ نمیده. قانون شماره 8، دلیگیشن. یعنی چی؟ یعنی که شما باید بدونین اون کاری که دارین انجام میدین چقدر میارزه. مثلا اگر مقدار کاری که شما در طی 1 ساعت انجام میدین $20 میارزه، میتونین اون کار رو و دوست ندارین و اگر دوست ندارین که اون کار رو انجام بدین، میتونین اون کار رو به یه فرد دیگه‌ای بسپارین که همون کار رو ساعتی $16 بابتش میگیره. به این روش شما میتونید از زمانتون استفاده بهتری بکنید. قانون نهم، اتوماتد اسکیجولینگ. اتوماتد اسکیجولینگ یعنی این که بذارید با یه مثال براتون بگم. فرضاً شما میخواین با کلاینتاتون یه میتینگی رو ست بکنین، هماهنگ بکنین که چه زمانی با هم دیگه میتینگ داشته باشین یا جلسه داشته باشین و اینا همه رو شخصا خودتون دارین انجام میدین. به جای این کار میتونین از نرم افزارهایی استفاده بکنین که توی اونها میتونین زمان خالیتون رو بنویسین و بگذارین و اون لینک رو در دسترس عموم قرار بدین که بتونن بهش رجوع بکنن و ببینن که چه زمانهایی میتونن یه میتینگی رو با شما هماهنگ بکنن. با استفاده از این روش کلی زمان براتون سیو میشه. قانون دهم، the choice to be satisfied. این خیلی راحته که آخر هر شب با خودتون این فکر رو بکنین که من میتونستم امروز بیشتر کار بکنم، میتونستم امروز روی 2 تا پروژه کار بکنم به جای یه دونه پروژه و خودتون رو سرزنش بکنین. ولی ما باید یاد بگیریم که انتخاب بکنیم که از خودمون راضی باشیم. این باعث میشه که در دراز مدت انرژی بیشتری داشته باشیم تا بتونیم که کارهامون رو با برنامه‌ریزی و مدیریت زمان بهتری جلو ببریم. چند تا توصیه کلی براتون برای مدیریت زمان دارم. توصیه اول، فقط از روی برنامه مکتوب کار بکنید. توصیه دوم، کارها را بر اساس اولویت و اهمیت انجام بدید. توصیه سوم، برای هر کاری شروع و پایان در نظر داشته باشید. توصیه چهارم، هر شب برای روز بعد برنامه‌ریزی کنید. توصیه پنجم، مانع ورود کارهای مزاحم بشید. قانون اول، قانون 20-80. این قانون میگه که 80% نتایج فقط از 20% از تلاش‌های شما میاد. پس چه خوبه که هدفمندتر و با مدیریت زمان بهتری کارهامون رو انجام بدیم. قانون دوم، قانون 5 ثانیه. همه ما توی زندگیمون و در طی روزمون کارهایی رو داریم که می‌خوایم انجامشون بدیم. برای انجام اون کار وقتی که به ذهنت میاد فقط 5 ثانیه و یا کمتر وقت داری که اون کار رو عملیش بکنی و شروع به انجامش بکنی. در غیر این صورت این کار رو پشت گوش میندازی و به تعویق خواهی انداخت. پس اگر کاری به ذهنت اومد فقط 5 ثانیه مکس کن که بخوای اون کار رو انجامش بدی. من خودم از این ساعت شنی‌ها استفاده میکنم که خیلی بهم کمک میکنه برای مدیریت زمانم. روی اینها ساعتشون دقیق نوشته شده که 15 دقیقه است یا 3 دقیقه است برای انجام کار، برای مکس و استراحت و دقایق بیشتری هم داره. 30 دقیقه‌ای داره، 1 ساعته داره و شما میتونید اینو تهیه بکنید. در آخر میخوام کتاب Own Your Time رو بهتون معرفی کنم که خیلی کتاب خوبیه، من اینو کامل خوندمش و این کتاب با این جمله شروع میشه که The bad news is time flies, the good news is you're the pilot. میگه خبر بد اینه که زمان پرواز میکنه و سریع میگذره و خبر خوب اینه که تو خلبان یا کاپیتانش هستی.
تو بخش اولش میگه که we all need more time، درباره اینه که زمان چیه، چطور روتین روزانه برای خودمون درست بکنیم و برنامه‌ریزی خوب به چه صورت هست. فصل دومش درباره تایم منیجمنت at work که میگه که چطور میتونیم تو کارمون روزمون با بازدهی بالاتری داشته باشیم، چطور میتونیم زمانی که حمل و نقل میکنیم رو بهینه‌تر ازش استفاده بکنیم. فصل سومش درباره تایم منیجمنت in your personal life هست که میگه چطوری میتونیم از آخر هفته هامون استفاده بهتری بکنیم و چطور میتونیم از شبا که از سر کار برمیگردیم برای رسیدن به اهدافمون استفاده بهینه‌تری داشته باشیم. فصل چهارمش درباره procrastination هست که چطور کارهامون رو به تعویق میندازیم و 5 روش برای اینکه به ددلاین ها برسیم و ددلاین ها رو از دست ندیم. خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو رو مشاهده کردی. حالا شما بهم بگین که مدیریت زمان از نظر شما چیه و شما چطور زمانتون رو مدیریت میکنین. خیلی ممنون میشم که نظراتتون توی کامنت ها برام بنویسین. خیلی خوشحال میشم که اگر دوست دارین که کتاب On Your Time رو بیشتر در موردش حرف بزنم بهم بگین توی کامنت ها و همینطور اینکه خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیو بعدی خداحافظ.